درود بر شما. اخبار امروز دوشنبه 11 ایول را از استودیوی رادیو آزادی از شهر پراگ تقدیم می‌کنیم. امروز در برنامه مقامات تاجیکستان سبب‌های ترکش مرگبار در یک نقطه بنزین فروشی در ناحیه باختر ولایت ختلان را تحقیق می‌کنند. پیمان ناتو میگوید تا سال 2020 به افغانستان 5 میلیارد دلار کمک می‌کند. تصمیم گرفتن و برای حمایت مالی که از اطمینان دادن از نیروهای امنیتی ما می داشته باشند. پرتغالیا به آرزوی دیرینش رسید. تیم ملی فوتبال این کشور فرانسه را شکست داد و قهرمانی اروپا شد. ولی پیش از این همه تفصیل خبرها. در ناحیه باختر تحقیق سبب‌های فلاکت ادامه دارد که در نتیجه آن یک نفر کشته شد. روز 9 ایول در نتیجه ترکش بنزین فروشی در این ناحیه در ولایت ختلان 17 نفر دیگر جراحت برداشتند. مقامات میگویند بنا به اطلاع مقدماتی فلاکت به سبب بی‌احتیاطی و رعایت نکردن مقررات بی‌خطری و اخراج گاز رخ داده است. ترکش چند مغازه در کنار شاهراه دوشنبه قرغان تپه را هم ویران کرد. نمیدونم سرم خم بود، نه همه دویده است بود، من دویدم بعد هم خیلی ترکشید. با گفته طبیبان وضع 3 نفری که زخم برداشتند وزنین است. خبر دیگر هم از ختلان. رئیس ولایت ختلان میگوید صدها ساکن ولایت به سوریه و عراق رفتند و به صف سازمان‌های تروریستی و تندرو به مثل گروه دولت اسلامی پیوستند. دولتشاه گل محمد زاده روز 11 ایول در نشستی خبری در شهر قرغان تپه گفت بعضی از این افراد زن و کودکانشان را هم با خود بردند. در جامعه 6 ماه معلوم ساختیم که بیش از 210 نفر فرزندان ولایت جوانان ولایت در این جنگ اشتراک داشتند. مقامات تاجیکستان میگویند در مجموع از کشور 1094 نفر به جنگ‌های سوریه و عراق رفتند و 150 نفرشان کشته شدند. وزیر معارف تاجیکستان میگوید جنجال‌های خانوادگی یکی از سبب‌های خودکشی نورسان در کشور است. نوردین سعید در نشستی خبری در شهر دوشنبه گفت در 5 ماه امسال 41 نفر نابالغ خودکشی کردند که مایه نگرانی است. خودکشی این تنها در تاجیکستان نیست، در تمام دنیا هست. در امریکا هم هست، در خیتای هم هست، در ایتالیا هم هست، در بریتانیای کبیر هم هست، حتی در پیشرفته ترین دولت ها هم هست. این یک رشته نهایت کلان علمی است که عالمان تحقیق میکنند. ده ها منوگرافیا و رساله ها در اطراف یعنی سویسید میگه خودکشی حمایه شدگی است، تحقیقات علمی برده شدگی است. وزیر معارف تاجیکستان همچنین گفت برای پیشگیری از خودکشی نورسان باید مرکزهای کمک روانی تأسیس داده شود. سران پیمان ناتو به سازش رسیدند که ماموریت این سازمان را تا سال 2017 در افغانستان ادامه می‌دهند. موافقت در این زمینه در نشستی سران کشورهای عضو در شهر ورشو پایتخت لهستان آخری هفته گذشته حاصل شد. همچنین به افغانستان وعده دادند تا سال 2020 سالانه برای تامین و تجهیز نیروهای امنیتی تا 1 میلیارد دلار کمک می‌رسانند. به این نشست اشرف غنی رئیس جمهور و عبدالله رئیس حکومت اجرایی افغانستان هم دعوت شدند و با باراک اوباما رئیس جمهوری آمریکا نیز ملاقات داشتند. مصطفی سرور خبرنگار رادیو آزادی در این باره با عبدالله رئیس حکومت اجرایی افغانستان در ورشو صحبت کرد. دکتر صاحب، عبدالله رئیس اجرایی حکومت افغانستان، بسیار زیاد تشکر از وقتی که در اختیار ما گذاشتین. شما در دیدار با باراک اوباما رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا درباره کدام مسائل کلیدی صحبت کردید؟ رئیس جمهور افغانستان و ما زیاد تشکر و قدردانی کردیم از تصمیم ایالات متحده آمریکا که برای دوام همکاری‌هایشان تصمیم گرفتن و برای حمایت مالی که از اطمینان دادن از نیروهای امنیتی ما می داشته باشند. البته آقای اوباما در صحبت‌های خود یادآوری کردند که اگر ما اعتماد نمی داشتیم بالای حکومت وحدت ملی و یکی حکومت وحدت ملی در قبال
مردم افغانستان به تعهدات خود عمل میکنه ما این تصمیم نمی گرفتیم. آیا ادامه حضور نیروهای خارجی در افغانستان به معنای تداوم جنگ در این کشور است؟ عامل دوام جنگ شما میدانید که در افغانستان قبل از حضور نیروهای خارجی هزاران نفر تروریست خارجی وجود داشتند. یعنی طالب ها که ابروز ادعا میکنند که دلیل ادامه جنگ در افغانستان از طرف از اونا دوام حضور نیروهای بین المللی است، در یک زمانی بود که یک نفر از نیروهای ناتو یا نیروهای بین المللی در افغانستان حضور نداشتند. برخلاف هزاران نفر تروریست در همکاری با طالب ها و در تحت حمایت طالب ها از یک طرف در برابر مردم افغانستان می جنگیدن، از طرف دیگر صلح جهانی را و صلح در سطح منطقه و کشورهای همسایه تهدید کرده بودند. پس رای ای که مردم افغانستان به آرزوی خود برسند که صلح در کشور خود تامین کنند قطع جنگ است. اما در این حال دولت افغانستان وظیفه خود میدانه و مسئولیت خود میدانه که برای دفاع از سرزمین در برابر جنگ، در برابر خشونت، در برابر تروریسم از جامعه جهانی تقاضای همکاری کنه. همینجا بخوام بپرسم از شما دکتر صاحب که گروه های وابسته به گروه دولت اسلامی یا داعش در افغانستان چقدر خطرناک هستند بر شما؟ امروز داعش یک تهدید است که هیچ کشور او را نادیده گرفته نمیتونه و در افغانستان هم در شرق کشور خصوصا داعش فعالیت‌هایی را آغاز کرده بود در یکی دو سال گذشته و فعلا هم در گوشه‌هایی هستند. در این شک نیست که تلفات بسیار زیاد داد داعش در افغانستان و مردم هم در برابرشان قیام کردند و نیروهای دولتی هم خوب عمل کردند. اما هنوز هم متاسفانه داعش وجود داره. ای که آینده نداره در این شک ندارم، در این که امروز یک مشکل است هم برای ما و هم برای سایر کشورها، در این هم شکی نیست. عبدالله همچنین در باره طرح‌های منطقوی صحبت کرد که تاجیکستان نیز در آنها سهم دارد. گفتگوی کاملی او را می توانید در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب ببینید. یک ساکن دهه سرچینار در ناحیه وحدت میگوید تصور نمی‌کند چگونه بعضی از والدان فرزندان سالم و یا معلول خود را به یتیمخانه‌ها می‌دهند و سراغ نمی‌کنند. تاشبی جورک که 3 دخترش بیماری نادری دارند به رادیو آزادی گفت هیچگاه اندیشه به یتیمخانه دادن این دختران محتاج را نداشته است. شهلای عبدالله همکار ما در دوشنبه به سرچینار رفت. او از سحر تا شام به پا راست و نگهبانی 3 فرزندی معلولش است. صنوبر، لطافت و نصیبه به بیماری نادیر گرفتارند و از رشد ماندند. صنوبر 30 سال دارد، لطافت 24 و نصیبه 20 سال است. دختران کلانی 2 ماه است که گپ نمیزنند، از حرکت ماندند و غم مادر دوچند شده است. هوای توزه برمته کس گفته همسایه‌مون گفت تو زنک چی قذاب کشتی بتی اینترنت بتی اون نگاه بین کنن دولت ایورا دکتر دارن ایورا چی دارن گفتم میگه پیکی گفتم دیم برا نگی گفتم نه به میها زنده گفتم نگی. مادری که در سالهای سختی جنگ هم پیش از همه غمی دخترانش را میخورد تصور نمی کند چگونه بعضی از والدین فرزندان سالم یا معلول خود را به یتیمخانه می دهند و دیگر سراغ نمی کنند. خب یکو همسایه می قندمی می داد خودم نمی خوردم در تای بالش می موندم می قرقه می کنم می دادم شد همونم به زور می خوردم قوار نداشتن خودم خداد قوار داد مرا همین در طور سر همیو نگاه کردم شدم نماز ما خوندم خدا گفتم دمی خوردم دمی جاد بته نه شو نصیبه دختری خردترین خانواده که یک زمان گلدوزی میکرد میگوید مادر برایش عزیزترین انسان است و آرزویش این است که شفا یابد و در عوض نیکی ها برای مادر پیرهن بدوزد.
اما اول گفتم میکنم دیگه نتونم تکان قوار میکنم. اگر سوز شوی چی با دوام میتی؟ پدر خانواده نیز بیمار است و مادر برای دختران معلولش فقط 130 سامانی نفقه پول میگیرد، پولی که برای دارو و درمان فرزندان نمیرسد، ولی باز هم از کسی توقع کمک ندارد. شکرانه میکنم خدای تعالی هست، ما را یاردم میکنه خدای تعالی، قوت جون داد خدای تعالی. یک نگاه بین کردم شونه به یک علف و به یک جوربه من همیاره تا این همی خود آوردم رساندم 30 سال شد. خدای تعالی تا این هستم همیو و این نشم میگم خدا خودش اگر چه راهی داشته باشه و دلم و این نمیشه من ایورا پرتم. تیم ملی پرتغالیا شب 10 یول در بازی نهایی جام اروپا میزبان بازی‌ها تیم فرانسه را با حساب 1-0 شکست داد و نخستین بار این جام معتبر را به دست آورد. شب دوشنبه در شهرک مرکوسی فرانسه صدها نفر با پرچم‌های پرتغالیا با پیشواز منتخب پرتغالیا برآمده دسته برنده جام اروپا را به اصطلاح با دهلیز زنده پیشواز گرفتند. در راه به باشگاهشان فوتبالبازان پرتغالی جام اروپا را نمایش می‌دادند. شام یکشنبه در بازی نهایی جام امسال اروپا در ورزشگاه سن دنی پایتخت فرانسه دسته میزبان فرانسه با پرتغالیا با هم روبرو شدند. قوه آزمایی با تشنج آغاز یافت. در دقیقه 8 فوتبالباز فرانسه دیمیتری پایت کاپیتان پرتغالی ها کریستیانو رونالدو را مجروح نمود و او مجبور شد که در دقیقه 24 میدان را ترک کند. ولی هواداران دسته پرتغالیا میگویند جراحت رونالدو روحیه دسته را نشکست. این بازی عالی بود. کریستیانو مجبور شد میدان را ترک کند ولی ما نشان دادیم که یک عائله هستیم. همراه ما میتوانیم پیروز شویم. ما قهرمان شدیم. در دوام 90 دقیقه بازی هر دو دسته چندین امکان رسیدن به هدف را از دست دادند و داور وقت ایلاوگی تعیین کرد. ضربه حمله‌گر پرتغالی ایدر در قسمت دوم وقت ایلاوگی پرتغالیا را برای اولین بار به مقام قهرمان اروپا رساند. ما 43 سال انتظار بودیم. 12 سال پیش ما در میدان خود در بازی نهایی ناکام شدیم. اکنون این حادثه با فرانسوی ها تکرار شد. احساس خوب داریم. حتی بهتر از 12 سال پیش. هواداران دسته پرتغالیا تا صبح دوشنبه در فرانسه و پرتغالیا پیروزی دسته این کشور را جشن گرفتند. برمیگردیم بعد دوشنبه در پایتخت تاجیکستان ساختمان اکواپارک جنجالی را سر گرفتند که در مرکز شهر دوشنبه واقع است. این زمان کار در این اکواپارک نه چندان دور از کاخ ریاستی جمهوری را شرکت ایتالیایی پرستان بربیری ادامه می‌دهد. بر اساس طرح این مرکزی تفریحی 6 حوض بزرگ و 34 اتراکسیون های گوناگون آبی خواهد داشت و از اکواپارک های بزرگترین تاجیکستان می شود. مرکزی تفریحی مذکور سال 2004 شرکت ترکی امک انشاءات شروع کرد ولی به گفته شهرداری دوشنبه ساختمان را ناتمام ماند و تاجیکستان را ترک کرد. یک حزب سیاسی روسیه عبدالله دولتوف طبیب تاجیک را نامزد به مقام وکیلی در پارلمان پیشنهاد کرده است. عبدالله دولتوف را حزب تازه تأسیس رشد به مقام وکیل دومای دولتی پیشبری کرد. طبیب تاجیک بر رادیو آزادی گفت به خاطر حمایت از حقوق مهاجران کاری تاجیک در روسیه رضایت داد نام او را هم در فهرست حزبی شامل کنند. عبدالله دولتوف سالهای طولانی است که در مسکو کار و اقامت می‌کند و یکی از حامیان فعال حقوق مهاجران تاجیک در روسیه است. انتخابات به دومای دولتی روسیه 2 ماه بعد برگزار می شود. و خبر و ویدیوهای دیگر را می توانید در وبسایت ما در صفحه های آزادی در فیسبوک، توییتر و یوتیوب و هم زمینه رادیو آزادی برای تلفن های همراه پیدا کنید.